جهان هر کس تنها به اندازه وسعت نگاه اوست. خری از راسته‌ای در بازار می‌گذشت و ناگاه بر زمین ادرار کرد و رفت. اندکی بعد بادی وزید و برگی را بر آن آب ناچیز انداخت. مگسی که در پی غذا بود فرود آمد و بر آن برگ نشست. مگس چون خود را بر آن مرکب دید سینه سپر کرد و در خیال خام خود گفت به به، من چه ناخدای ماهری هستم که کشتی را در دل امواج میرانم. او آن گودال حقیر را دریای بیکران میدید و آن کاه را کشتی بزرگ، چرا که چشمش جز آن را نمیدید و گمان میکرد تمام عالم همین است که او میبیند. او غافل بود که این دریا نیست، سرابی از پلیدی است. آری، هر کس دنیا را به اندازه فهم خود میبیند، بیچاران که در گودال حقیر خود توهم اقیانوس دارد.